خودش میاد میشینه رو سینه های من، دستامو با پاهاش میگیره و شروع میکنه به زدن من. دوباره شروع میکنه به فحاشی کردن به من، هم خودش هم پدرش. جای کبودیاش هست. یه جمله گفت خیلی سوختم، یه جمله گفت آتیش گرفتم. باباش گفتش که الان بابات کو؟ گفت از زیر بوته به عمل اومدی، الان بابات کو؟ میدونی من به امثال من هرچی سرمون اومد از بی کسی موند. دخترای قوی که تبدیل شدیم به مردایی که دلمون خواست باشون ازدواج کنیم. راست میگی. پدر من کو؟ پدر من نبود که تو دست رو من بلند کردی. پدر من نبود که تو پسرت با 2 متر قد. ولی خدا که هست. خدا خیلی بزرگتر از پدرم هم هست.